سلام به همگی، به کانال ما استیل فلو در یوتیوب خوش اومدید. امروز میخوام در مورد یکی از مهمترین چالش های سیستم های هیدرولیک صحبت کنیم. افت فشار. طبق تحقیقات بیش از 40% از خرابی های هیدرولیک ناشی از افت فشار کنترل نشده هستند. اگر شما هم تجربه کردید که سیستم هیدرولیکتون قدرت سابق رو نداره، پمپ صدای غیر عادی میده، سیلندرها به کندی حرکت میکنن یا دور هیدروموتورهاتون کم شده، احتمالاً با افت فشار یا پرشر دراپ مواجه شدید. توی این ویدیو میخوام 5 دلیل اصلی این مشکل رو بررسی کنیم. پس با من همراه باشید. در یوتیوب به نشانی استیل فلوید کانال ما را لایک و سابسکرایب کنید تا شما جز اولین کسانی باشید که ویدیوهای ما را دریافت میکنند. یزدانی هستم از کانال استیل فلوید با بیش از 30 سال تجربه کاری در سیستم های هیدرولیک. به این قسمت از استیل فلوید خوش اومدید. امروز میخوام در مورد افت فشار سیستم های هیدرولیک صحبت کنیم. دوستان عزیز، میشید گفت اولین موردی که قراره در رابطه با اون صحبت کنیم لیکیج اول یا نشتی های روغنه که در واقع دشمن خاموش سیستم های هیدرولیکه. برایش ترین دلیل افت فشار سیستم های هیدرولیک نشتی ها هستند. آمارا نشان میده که 70% از نشتی ها در اتصالات خارجی و 30% در اجزای داخلی رخ میده. حتی یک نشتی کوچیک به اندازه 1 قطره در ثانیه سالانه میتونه صدها لیتر روغن را هدر بده و بازدهی سیستم را کاهش بده. نشتی میتونه داخلی باشه که در این مورد نشتی روغن بین اجزای داخلی سیستم مانند پیستون پمپ، سیلندرها یا شیرهای کنترل که به دلیل سایش قطعات یا تلرانس های نامناسب ایجاد میشه، یا نشتی خارجی مثلا از اتصالات خراب، شلنگ های ترک خورده، اورینگ های نامناسب میتونه باشه. حتی نشتی های کوچیک هم فشار رو کاهش میده و بازدهی سیستم رو به شدت پایین میاره. خب این نشتی ها چه اثراتی میتونه بر سیستم ما داشته باشه؟ یکی این که کاهش فشار مؤثر در خطوط ما داریم و مورد دوم اینه که افزایش دمای سیستم به دلیل تلاش پمپ برای جبران فشاری که از دست داده و مورد سوم هم آلودگی محیط و محل کار با هدر رفتن روغن و سیاله. خب چه راه حلایی داریم که بتونیم این نشتی ها را کاهش بدیم؟ یکی چک کردن دوره‌ای اتصالات شیلنگ ها و سیلندر ها و در صورت نیاز تعویض یا رفع نشتی اونها. تعویض اورینگ ها و گسکت ها، استفاده از شلنگ های مقاوم در برابر سایش، فشار و حرارت که ما در اینجا یک فلکسیبل یا شلنگی داریم که بر اثر سایش به نشتی افتاده. استفاده از سنسورها و گیج‌های فشار و دبی، همچنین استفاده از سنسورهای حرارتی جهت مانیتورینگ کردن لحظه‌ای فشار و فلوها و دمای تجهیزات. دوستان، آیا میدونید که یکی از مهمترین عوامل مؤثر بر عملکرد سیستم و پیشگیری از افت فشار نظافت سیستم هیدرولیکه که ما در این تصویر شاهد محیطی تمیز و عاری از آلودگی هستیم و همچنین آلودگی و ذرات خارجی میتونن به طرز چشمگیری بازدهی سیستم را کاهش بدن که این تصویر گویای محیطی آلوده و کثیفیه. مورد دوم که در
افت فشار نقش زیادی داره، ریستریکشن ها یا گرفتگی و محدودیت های جریانن. هر عاملی که مسیر جریان رو تنگ کنه فشار را میتونه کاهش بده. اولین مورد فیلترهای مسدود شده هستند. ذرات فلزی، آلودگی ها یا اکسیداسیون روغن باعث افزایش مقاومت جریان میشه. و مورد بعدی لوله کشی نامناسب. قطر ناکافی لوله ها، خمهای تند زیر 90 درجه یا استفاده از اتصالات غیر استاندارد باعث افت فشار میشه. و مورد سوم ما کویتیشن یا کاویتاسیونه که تشکیل حباب‌های بخار در روغن به دلیل فشار پایین در ورودی پمپ که پس از ترکیدن میتونه جریان را مختل کنه. خب حالا ما چه راه حلایی داریم برای رفع مواردی که گفته شد؟ یکی بازرسی مسیرهای انتقال روغن به صورت دوره‌ای و رفع نشتی‌های احتمالی. نصب فیلترها با ظرفیت‌های بالا و تعویض اونها بر اساس ساعت کارکرد برای فیلترهایی که فاقد سیستم هشدار جهت گرفتگی فیلتر هستند. و مورد سوم هم طراحی سیستم بر اساس جداول افت فشار لوله هاست. یکی از عوامل مهمی که میتونه در افت فشار سیستم‌های هیدرولیک مؤثر باشه پمپ‌های ضعیف یا فرسوده هستند. پمپ قلب سیستم هیدرولیکه. اگر پمپ دچار اختلال و سایش داخلی بشه، مثلا پره پمپ دچار خوردگی شده باشه، خب نمیتونه جریان روغن را با فشار کافی به سیستم ما پمپاژ کنه. مواردی که میتونه از سمت پمپ باعث افت فشار بشه، یکی کاویتاسیونه، کاهش فشار ورودی پمپ و ایجاد حباب‌های هوا که پس از ترکیدن باعث صدمه زدن به قسمت‌های درونی پمپ شده و در نهایت منجر به افت فشار خواهد شد. یکی هم تنظیم نادرست پمپ. جهت تشخیص عیوب پمپ ها، تست دبی واقعی پمپ و مقایسه با کاتالوگ های پمپ از طرف سازنده. دمای بدن پمپ ها اگر بیش از حد باشه میتونه به خرابی پمپ ها کمک کنه. همچنین لرزش و صداهای غیر عادی. خب چه راه حلایی داریم برای رفع موارد گفته شده؟ یکی بررسی بازدهی پمپ ها با دستگاه های تست فشار، استفاده از تجهیزات آنالیز ارتعاشات برای شناسایی سایش داخلی پمپ ها، استفاده از ترمومترها جهت بررسی وضعیت دما و تعمیر و تعویض به موقع پمپ های فرسوده. یکی از مواردی که میتونه در افت فشار سیستم های هیدرولیک نقش زیادی داشته باشه، تنظیم نادرست شیرهای کنترل فشار یا پرشر ریلیو والو ها هستند. شیرهای تنظیم فشار اگه به درستی کالیبره نباشن یا خراب بشن، ممکنه به جای حفظ فشار بخشی از روغن رو به مخزن برگردونن. این موضوع فشار کل سیستم رو کاهش میده و باعث بالا رفتن بیش از حد دمای روغن و تجهیزات که یکی از عوامل افت فشار هستند خواهد شد. خب چه علائمی داره؟ یکی اینکه فشار نامنظم، عملکرد غیر یک نواخت سیستم و بالا رفتن دمای بیش از حد سیال خواهد شد. خب چه راه حلایی میتونیم داشته باشیم برای رفع این مشکلات؟ یکی چک کردن شیرهای فشار با کمک گیج فشار
و تنظیم دقیق اونها. آخرین موردی که میتونه در افت فشار سیستم‌های هیدرولیک نقش داشته باشه انتخاب سیار نامناسب یا تغییرات دمایی. مورد اول ویسکوزیته نامناسبه. اگر روغن خیلی غلیظ باشه پمپ به سختی اونو به حرکت در میاره و اگر هم خیلی رقیق باشه نمیتونه فشار کافی ایجاد کنه و باعث افت فشار سیستم خواهد شد. مورد بعدی گرمایش بیش از حد. دمای بالا باعث کاهش ویسکوزیته و افزایش نشتی داخلی و خارجی میشه و نهایتاً باعث افت فشار خواهد شد. علائم اون کاهش راندمان سیستم در دماهای مختلف. راه حل اون چیه؟ استفاده از روغن با گرید مناسب و نصب سیستم خنک کننده یا هیتر برای کنترل دما طبق کاتالوگ های تولید کننده سیال. و نکته پایانی اینی که افت فشار همیشه یک علامته نه خود مشکل. برای حل اون باید مثل یک پزشک سیستم رو دقیق بررسی کنید. از پمپ شروع کنید، مسیر روغن رو دنبال کنید و به سیلندرها و مصرف کننده ها برسید. یادتون باشه پیشگیری بهتر از درمانه. نگهداری دوره‌ای کلید حل بسیاری از مشکلاته. اگر این ویدیو براتون مفید بود لایک و کامنت رو فراموش نکنید. سوالات یا تجربه هاتون رو درباره افت فشار بنویسید تا بتونیم تبادل اطلاعات داشته باشیم. دنبال کردن کانال رو هم فراموش نکنید تا ویدیوهای آموزشی بعدی رو از دست ندید. ممنونم که همراه ما بودید. به امید دیدار در ویدیوهای بعدی.